سلام، خیلی خوش اومدین. میخوام با 5 تا حرکت که هر جایی میتونید انجام بدید بهتون یاد بدم قوز پشتتون رو از بین ببرین و یا از ایجادش جلوگیری کنید. با من همراه باشین. برای شروع دست‌ها رو به طرفین باز کنید، از آرنج خم کنید و با هر دم با آرومی دست‌ها رو به سمت بالا ببرید و صافشون کنید و با هر بازدم به حالت اولیه برگردید. برای 10 تکرار با هم پیش میریم. الان برای من حرکت سومه. 4 5 دم و بازدم فراموشتون نشه. 6 7 8 خیلی خوبه. 9 و 10. برای حرکت دوم دست‌ها رو در حالت آرنج خم قرار بدین. با هر دم شانه ها رو از هم دور و کتفا رو به هم نزدیک میکنیم. دست‌ها رو به سمت عقب بدنمون میکشیم. این حرکت هم برای 10 بار تکرار میکنیم. با دم و بازدمتون همراه باشین و لبخند فراموشتون نشه. دم و بازدم. برای حرکت سوم دستا رو قلاب کنین، پشت سرتون قرار بدین، دم بگیرید، آرنج ها رو به هم نزدیک کنین و به سمت پایین خم شین و با بازدم آرنج ها از هم دور میشه و به سمت بالا برمیگردین. مجدد برای 10 بار تکرار میکنین. دم و بازدم. به گردنتون فشار نیارین. سعی کنید کتفاتون رو از هم باز کنین. قفسه سینه رو باز کنین. خیلی خوبه، ادامه بدین. بعد از 10 تکرار برای حرکت چهارم دست‌ها رو پشت سرتون قلاب میکنین. با هر دم دست‌ها رو به سمت بالا میارین، از زمین دور میکنین و با هر بازدم برش میگردونین. برای 10 بار تکرار میکنیم. با هر دم دست‌ها از زمین دور و با هر بازدم برمیگرده سر جاش. خیلی عالیه، ادامه بدین. دم و بازدم فراموشتون نشه. برای حرکت آخر دست‌ها رو پشت کمرتون روی هم بذارین و با هر دم آرنج ها رو به هم نزدیک و با هر بازدم از هم دورشون کنین. برای 10 بار با دم و بازدم تکرارش میکنین. دم و بازدم. اگر این ویدیو رو دوست داشتین لایک کنین، برای دوستاتون بفرستین، سیوش کنین، باهاش تمرین کنین و حتما منو سابسکرایب کنین. با حمایتتون منو خوشحال کنین و منتظر ویدیوهای بیشتری باشین. ممنون که همراه هم بودین. نماسته.